سلامتی بده. من با شما کاملا موافق هستم. یک شیعیان افغانستان 100 مرتبه بیشتر از مردم فلسطین مظلومتر هستند، در این شکی نیست. این که شیعیان افغانستان بله به مراتب بیشتر قتل عام شدند نسبت به مردم فلسطین، این که خیلی این را که هر کسی آشنایی داشته باشه کمی با تاریخ 120 سال گذشته افغانستان این مطلب را میداند. اما خب این مطالبیه که بله از مردم پنهان شده بود. زمانی که ما کوچیک بودیم دوستان عزیز، من خیلی زیاد از پیرمردان میشنیدم، از پیرزنان میشنیدم، کسانی که این مطالب را اون زمانا یا به چشم خود دیده بودن یا از پدران خود شنیده بودن برای ما نقل میکردن که چطور مثلا قتل عام شدن، چطور مردم فرار میکردن، مثلا مردم بچه های خود را، زن های خود را زنده به گور میکردن که به دست بی‌ناموسان نیفته. خدا شاهده از این داستان ها خیلی زیاد بود. ای کاش اون پیرمردا پیرزنا هنوزم زنده هستند، حتما یک عده از اونها. من یک وقت میخواستم که شبکه اهل بیت علیهم السلام، اون زمان در قم ما دفتر داشتیم، به مسئول دفتر قم گفتم یک دوربین بگیر با یکی دو نفر برو این پیرزنا این پیرمردا رو مصاحبه بکن، اون ظلم هایی که اونا به یاد دارن، داستان هایی که قلب انسان پاره میشد، ریشه میشد، که قصه میکردن که چطور وقتی لشکر این ملاعین میرسیدن اینا بیچاره زن و بچه فرزند از قریه ها فرار میکردن، بعد اینا را در کوه ها گیر میکردن. خیلی مردم خودشان از کوه میانداختن پایین، از صخره های بلند که اینا چون به دستشان بیفته بی‌ناموسی میکردن، اینا مثلا خودشان را نجات بدن و الا ماشاءالله مردم را نابود کردن، زمین هایشان را گرفتن، تار و مار کردن. و امروز همون کسانی که این شیعیان را تار و مار کردن، اونها در تاریخ افغانستان به عنوان قهرمان، به عنوان انسانهای عادل، به انسانهای انسان شریف معظم هستند و عزیز هستند و محترم هستند. و این رهبران جامعه شیعی افغانستان، این لامذهبا، این نامردا، این بیشرفا، این دین فروشها اینقدر یک بار جرأت ندارند که از اون مظالم یک یادی بکنند، یک سیمینار بگذارند، کنفرانس بگذارند، حداقل بقیه مردم دنیا بر اونها ظلم میشن، حداقل یک ناله میسرایند. این لامذهبات ببینید تمام روز با همون کسانی که به اینا را کشتار کردن با اونا میشینن، عکس میگیرن، خنده، لبخند، های خدا شما را لعنت کند، پروردگار عالم شما خبیثا را لعنت کند. و اغلب این کسان رهبران جامعه شیعه افغانستان اینا روحانیان شیعه، روحانیت شیعه اند، چون دین فروشند، دین ندارند، لامذهبند، بی غیرت در دینند، بی غیرت نسبت به مردم خود هستند. این چنین هستند. دیگر من چی بگم برادران عزیز من؟ قلب آدم از درد پاره میشه، از مظلومیت مردم، از قتل عام هایی که دیدن، از بیچارگی هایی که دیدن. یا امام زمان تو به داد ما برس. سلام الله.